اگه ناطق این کار نباشه دیوانه میشه. یه 200 سال ندارم اینو شروع کرده. 84. اون وقت من بگو 18 سال بود اینجا آمدیم. بعد 4 سال یاد گرفتیم، همه کار بافتن یاد گرفتیم، همه سرکه یاد گرفتیم، همه سرمه میگیریم یاد گرفتیم، همه کارها چیزی یاد گرفتیم. از چند سالگی اینجا رو شروع چند سالگی میگم دیگه، من 16 سال بودم آمدیم اینجا. بگو 1 سال که دیدیم بعداً به کار این کارا شروع کردیم که یاد گرفتن شروع کردیم. الان این دوکا بار قدیمه، اینا چو زرشکه. الان این دوکا حالا اصلا به درد نمیخوره. آره این دستگاه که چو چیزه با 2 ساله. کارش چیه؟ باره خالم بوده. این قدیما روش نورتو میکردیم، همه گندی میگمد این مثلا چکار میکنیم، این گندی این تری میکردیم، این تری میکردیم مثلا با چرخ میریشتیم قدیما. این بار اونه. بار سارقه باید صبح چنو بار اولا حمام اینا اولا حمام میبابیم 2 تخته. این خدا با آدم حوصله میده. اگه خواست جاقا فکرش کنی هیچی دیگه، حوصله خدا صبرش به آدم حوصله میده که این کارای کنی، لا بلا دم کار بدی. امیرآباد چند سال خیلی از 200 سال ندارم اینو شروع کردن. مادر من که الان بگو نزدیک 50 سال مادر من مرده. مادرم خودش کارباه بود. مثلا همین نخهای من که میگمد از تانه و یعنی این میشه تانه، این میشه بافه. این بافه هم همه با نخ گندو. مثلا بوری بخیره نبیدن. خودشان قوزه میکشتن. خودشان قوزه مثلا میامده میکشیدن. بعد از قوزه که میکشیدن
چیکار میکردن؟ چرخو میکردن. چرخو که میکردن چیکار میکردن؟ میدادن مثلا به کمانی که مثلا الان پشت اینا شاد میکنه با اونا گندو میکردن. باز گندو میآوردیم خانه، مثلا این میریشتیم، مثلا از همین نخ نازک میریشتیم، همین نخ بچه تانه میکردیم، همه تانه میکردیم همه بابه. آره اون وقتم که رنگشم که خود ما رنگ میکردیم، زنگ رنگ میکردیم، قرمز رنگ میکردیم، مثلا آبی رنگ میکردیم. حالا دیگه کسی خودش رنگ نمیکنه، همه رنگ ها همه کارخانه‌ایه، چون که عطانه کارخانه‌ایه، از باب کارخانه‌ایه، از برد بریز کارخانه‌ایه، اینا همه از کارخانه‌ایه. همه کار رو خودتون انجام میدید؟ آره همه رو اینا خود من انجام دیگه. ما مثلا چله کشه خود ما میکردیم، مثلا هرج خود ما میکردیم، ماسیر خود ما میکردیم، چرخ خود ما میریشتیم، مثلا گندو خود ما میریشتیم. مثلا نه که به کسی بدم بریشن و بیادین کنیم، نه همه خود ما میکردیم این کارهایه. شما خود از کی یاد گرفتی؟ من خود از شما مادرم کارباب بود. مادرم خدا بیامرد نمیگذاشت یاد بگیریم. گفت من یاد گرفتم بس شما نمیخوای یاد بگیریم. چرا؟ نه میگه این کارا خوبی نیه. حالا ما آمدیم از شما مادرمان، از این همسایه‌مان که اینا یه همه یاد گرفتیم. یاد کردیم دیگه همه چیزش رو خود ما انجام میدیم. بس بزنیم من اینجا که برگرده. الان این بار مادر به خدا بیامرزه. الان چند سال هره 300 سال شده. آره بار 300 ساله. چوبه چیه؟ این چوب گردویه. آره اینا چوب گردویه. اینا چوب زرش که اینا چوب گردویه.
الان این بافته شد 1 کیلو. از اینجا باتش میکنی، از اینجا اینجا این طرف. اسم وسیله هم دیگه، این که گفتم یه دست میخه، این که گفته نوورده، این بار سر دفتین سلامتی عروسه که این خود دفتینشه، اینم که شانشم همه چوبیه، اینا هم که برده که میبندین سلام علیکم. این همه بنده بار میکنیم به اون، بالاشم که سرینه که به اون اوزا میکنیم. آره. اون وقت این پایینشم که پابشاریه، پابشاری ها این بنده ورده، این به پابشاری ها بسته یه. اگه بنده ورده بیمزه پایین بالا نمیتونیم بیا بوده. اینم که از این نشه. اون وقت اینم که دست میخشه که ریسمان میبندی، اینم که لدگردانه که مثلا این بیواپی دور میگرده، این باید لدگردان این تری میکنیم. این نه با از اول انجواز میجه بدیم. از اول زندگی؟ از اول زندگی میجه بدیم. همینجا میبافتیم؟ آره. نه دیگه انشالله که میکنم تا اونجایی که بتانم حاج آقا میکنم، یا خود به نمیدانم. اگه مثلا نکنم من صبح خیلی بخوابم از ساعت 7 بیشتر نمیخوابم. اون وقتا که ساعت 5 راست میشم، الان راست میشم ساعت 5 صبح میشم، 4 راست میشم، نماز مالی میخونم، قرآن میخونم، مثلا میخوام یک ساعت 6 راست شدم. این چیزی خودم من از ساعت 7 بالاتر نمیخوابم دیگه. خیلی به این کار علاقه داری؟ آره علاقه دارم میکنم، اگه علاقه نداشتم اصلا دوست ندارم. آره. یا علی، یا علی. اینا یا الان خودم بافتیم، اینو خودم بافتیم. این زیر سفریه. و اینم که بخچه نانه که میگومد که این الان اگه میگومد زیاد بگیری نکن، الان اینی دوخت نکن، این الان 2 تخته یه. مثلا این 2 تخته، این 2 تخته یه. این باره مهمان و مزمان دینایه. یکی بیا. میگومد سارک گولیه. گل میگم سبید و مشکی اینه. این مشکی این الان 2 تخته یه. این خیلی قدیمیه طرحش. آره. نه میبافم سر همین کارایه. یعنی قدیمی ترین طرح و شکل. آره.
این که اینش. اینم که همین 4 شبه که میگم، اینم که 4 شبه مثلا میگه رو رخت خوابی میکنه، رو چیزی میکنه همیشه. اینم که 4 شبش. اینم که نه همین که این الان میشه 3 تخته ها. این که این الان مترشه.